با تجربه که ما داریم از دوران جمهوری اسلامی طی 5 دهه، شاید صحبت از سانسور یه صحبتی باشه که زمینه‌های مختلفی رو در بر میگیره و ما میتونیم هر کدوم از ما از سانسور در زندگی خودمون، در کارهای خودمون یاد بکنیم که چطور سانسور ما رو محدود کرد، چطور ما رو در کاری که میکردیم یا در حتی شرایط زندگیمون ما رو دچار محرومیت ها و تبعیض کرد. و چیزی که ما تجربه کردیم در رژیم توتالیتر جمهوری اسلامی که به تمام زوایای زندگی خصوصی، زندگی عمومی، حرفه‌ای آدم‌ها کار داره، من فکر می‌کنم در آینده صحبت‌های بسیاری خواهد شد، کتاب‌های بسیاری نوشته خواهد شد در مورد همین سانسور. اما در شرایط حاضر من کمتر دیدم که در شرایط امروزی که میتونن خیلی از رسانه‌های سوشال مدیا استفاده کنن، از یوتیوب استفاده کنن که بیان در مورد همین تجربه ها صحبت بکنن. و من دوست دارم در این برنامه ها، در این کانال یوتیوبی از دوستان دعوت بکنم که درباره تجربه هاشون بگن، درباره این که سانسور چطور اونها رو در زمینه های مختلفی که کار میکردن در جامعه ایرانی، چه ایران به اصطلاح اون چیزی که زیر حکومت جمهوری اسلامی در خفقان قرار گرفته و چه در اون اجتماعی که در بین ایرانی های خارج از کشور ما داریم مشاهده میکنیم. امروز من مهمان عزیزی دارم، یک پژوهشگر و یک بانوی فعال و فرهنگی، و من دوست داشتم که در مورد تجربه هاشون، درباره ایدهشون درباره سانسور صحبت بکنن. خانم عسل شفیعی، من به شما سلام میکنم. عسل شفیعی عزیز، خیلی خوش اومدید و ممنونم که دعوت منو قبول کردیم. درود و سپاس از دعوتتون. برای خود من سانسور خیلی بار داره، خیلی معانی مختلف داره. یعنی به تجربه های شخصی خودم اگه بخوام نگاه کنم، اگر من از شما بپرسم این سانسور رو شما در یک جمله یا یک کلمه‌ای که خیلی بار داره، یعنی اون بیشترین شکل سانسور رو براتون تعریف میکنه، بخوام ازت بپرسم چیه اون کلمه، اون جمله چیه که سانسور رو تداعی میکنه برات؟ زندگی توی ایران، به نظر من ایران جمهوری زندگی اسلامی. ب- ایرانی که من توش به دنیا اومدم، زندگی کردم و نهایتا ترک کردم. اولین مواجهه شما اصل جان، اون جایی که آدم احساس میکنه اینجا سانسوره، اونجا کجا بود؟ یعنی تو تجربه خود آدم. اینکه حتی توی مدرسه به خاطر سوالایی که میخواستی بپرسی باید سکوت میکردی، بهت میگفتن سکوت کن. این سوال مناسب پرسیدن است. من به عنوان یه دانش آموز 8 9 ساله، تا جایی که یادم میاد میدونم که سوالایی میپرسیدم که باب میل معلمای کلاس من نبود و همیشه به من میگفتن اینا رو قشنگ من یادم میاد از اون سن، از اون دوران. ولی خب منم سکوت نمیکردم دیگه. یکی از چیزهایی که الان از دل صحبت تو توجه منو جلب کرد، این تفاوت زندگی خانگی بین ما ایرانیان تو خونه هامون با زندگی اجتماعی. این اصلا یه سانسور عجیبیه این. یکی از چیزهایی که من خیلی بهش فکر میکردم همیشه این بود که بعضی از خانواده ها هنوز که هنوزه، وقتی شما به عنوان یه مهمان میری تو زیر اون سقف، اه، میزبان یا شما به عنوان یه میهمان حجاب داری. ام. من همیشه میپرسیدم اوکی، شما که این مرد و این خانواده رو به عنوان فامیل یا به عنوان یه نزدیک، به عنوان دوست پذیرفتین، داره میاد تو حریم شما چرا باید خیلی خیلی محتاط باشین در رابطه ارتباط گرفتن باهاشون، حتی با فامیل نزدیک، نه که حالا مثلا آدمایی که غریبه بودن یا نمیشناختی. اگه قراره که خودتو سانسور کنی، چرا میپذیریشون؟
اگه شما اینی هستی که داری با این شخص نشون میدی، با شخص دیگه این نیستی، چه اتفاقی در این وسط میفته؟ چون یه سانسوری بود که انتخاب شده بود از یه فرد به فرد دیگه، رفتار من نوعی به عنوان مثال فرق میکرد. یعنی من میتونستم با شما یه رفتار داشته باشم، با یکی دیگه یه رفتار دیگه داشته باشم و در عین حال خود اصلیمو نشون ندم. و یه بخش دیگه هم حالا بیرون از مثلا رفتارها و چیز خانواده ها، این زمینه ای که دارن، زندگی ما توی ایران از این لحاظ که توی خونه مثلا ماهواره داریم، دستگاه مثلا ویدیو داریم، اینا همه خلاف بوده. کاست های مثلا آهنگ های خواننده های زمان شاه، فیلم های زمان شاه رو داریم نگاه میکنیم و حواسمون هست. خانواده ها میگن تو وقتی میرید تو خیابون، تو مدرسه، نگی ما این دستگاه رو داریم، جلوی معلم اینو نگی. یعنی این خیلی سخته، این که از بچگی تو میدونی یک زندگی دوگانه داری که یک جا باید یه جور باشی، بعد که میای بیرون باید اون شکلی دیگه ای باشی. در واقع عادی ترین مسائل زندگی جرم بود، به خاطر اینکه با اه، استانداردهای دولت مم. مطابقت نداشت. و چیزی که شما مثلا همون ویدیو کاست و هر چیزی که بود، اگه شما داشتی، دولت جرم محسوب میکرد. چرا باید اون ویدیو میومد توی کشور، حالا چه قانونی چه غیر قانونی چه زیرزمینی، چرا باید میومد تو کشور پخش میشد، ولی اگه که دیده میشد توسط دولت کشف میشد، بعد ضبط میشد، از شما بعد میگرفتنش و جرم محسوبش کنن. همه چیز این سانسور در واقع به نظر من تناقض بود. مم. تناقضی که حالا یه مسئله که هست اینه که خیلی ها مثلا میگن رسانه ها، الان ما میدونیم دانشگاه ها در تمام دنیا یه جاهایی یه حد و حدودی دارن. یعنی مثلا میگن تو اینجا نمیتونی بری، این کار نمیتونی بکنی. تو رسانه های بزرگ الان این بحثا هست، اصلا سانسور رو تو رسانه های دنیا الان ما داریم میبینیم. تو همین جنگ و بقای ایران، همین کشتاری که در دیما شد، دیدیم سانسور رو که اصلا اخبار ایران جایی مطرح نمیشه تو هیچ کدوم از رسانه های بزرگ و دولتی، اینا اصلا بروز پیدا نمیکنه. اما حالا این یه طرف، ولی اون چیزی که ما تجربه میکنیم مثلا سانسور روی پوشش، همین کلمه اصلا پوشش، یعنی لباس تبدیل میشه به پوشش. نمیدونم، زاویه های مختلفی از زندگی اجتماعی فردی ما رو میاد واردش میشه. یعنی مثلا میخوای یه سری چیزها رو بگی که دیگه نمیذاره خودت باشی، همش باید نقاب داشته باشی. و اگر میگن اگه تو میخوای موفق باشی باید این نقابات زیاد باشه. هر جایی که اوریان حرف بزنی، یه چیزهای خیلی عمومی رو مطرح بکنی، این به اصطلاح با، یعنی ممکنه کارتو از دست بدی و منافعتو از دست بدی و هی دارن این تنگتر میکنن. و حتی میبینی مثلا دوستات، خانوادت میگن این کارو نکن، مثلا موهات یه ذره میاد بیرون، موهاتو بپوشون. ممکنه مثلا مدرسه بهت گیر بده، دانشگاه بهت مثلا اذیتت بکنه اینها. یعنی میخوام بگم یک حلقه در همی رو ما در ایران میبینیم. حالا در تمام دنیا سانسور هست، ولی این خیلی نزدیکه، میرسه تا انگار گلوی ما، تا پوست ما میرسه و فقط مسئله سیاسی اجتماعی نیست. و مثلا شما به عنوان یک خانم، یه دختر جوان، تو مدرسه میری، دانشگاه میری، این سانسور رو داری میبینی بین مثلا حتی تفاوت جنسیتی رو که ما نگاه میکنیم، مثلا آدم داره اینا رو تجربه رو میبینه تو سانسور. حالا شما چی میدیدی مثلا به عنوان یه فرد تو مدرسه، توی دانشگاه، سانسور رو چجوری میدیدی؟ استادا؟ من شخصا تو خانواده بزرگ شدم که زن حرف اولو میزد. یعنی اینجوری نبود که چون من زن بودم، دختر بودم، نباید نظرمو میگفتم. از بچگی همیشه صدای بلندی داشتم و واسه خودم یه صدا داشتم، همیشه به هم احترام گذاشته میشد.
و شاید هیچ وقت نمیتونستم بفهمم که مردم بعضی از خانواده ها چه دردی رو تحمل میکنن. اینکه یه گوشه کشیده شده باشم به من بگن که سکوت کن، حرف نزن چون تو زنی. نه، اصلا چنین چیزی نبود. پدر من خیلی به دخترای خانواده حق میداد و همیشه حرفشون رو میشنید، باهاشون صحبت میکرد، بهشون احترام میذاشت. و اگه من تصمیم میگرفتم، تنها سوالی که اونجا از من میپرسیدن این بود که فکر میکنی کار درستی داری انجام میدی؟ و اینجا بود که من خودم یه نفر به شخصه به عنوان یکی از دخترای خانواده فکر میکردم. میرفتم توی فکر، اصلا کلا بحث یادم میرفت. منو به یه چلنج وارد میکردن که ببینم آیا من دارم درست تصمیم میگیرم یا نه. هیچ وقت جنسیت من نه سوال نمیشد که چون تو دختری داری این راه درست میری یا چون تو پسری داری این کارو میکنی درسته یا اشتباهه. و تجربه خیلی قابل حسی ندارم. همون به من قدرت داد که تو جامعه خیلی محکم بایستم و اجازه ندم که جامعه به من بگه چون تو دختری میتونی این کارو بکنی یا اون کارو نکنی. من دو چرخ سواری میکردم، دو میدانی میرفتم، کوه میرفتم، سفر تنهایی میکردم و به کسی نمیتونست برای من تصمیم بگیره که چون ساعت 11 شب تو توی خیابونی دختری سنت کمه جوونی اجازه داری باشی یا نباشی. تمام این تصمیم رو من میگرفتم چون به من از خانواده قدرت داده شده بود. خب حالا تو که مثلا میگی من در خانواده این قدرت رو دارم، میای اجتماع، میای تو مدرسه، میای تو دانشگاه، این تبعیض رو میبینی به عنوان زن؟ راستش بهشون اجازه نمیدادم که اونجوری که دوست دارم با من برخورد بکنم. من کار خودم رو میکردم. جایی که پذیرفته نشده بودم اونجا رو ترک میکردم. توی مدرسه همیشه حرف میزدم. همیشه صدای معترض من بالا بود و گاهی مورد انتقاد قرار میگرفتم. میگفتن چرا حرف میزنی؟ چرا نظرتو میدی؟ چرا باید نظرمو نگه میداشتم؟ یاد گرفته بودم حرف بزنم، یاد گرفته بودم نظر بدم، یاد گرفته بودم از حق خودم دفاع کنم، در مورد حقم حرف بزنم، بگیرمش. و ما به عنوان زن فقط یعنی سر به زنگاه ها در اموری که مثلا تو اجتماع مطرح میشه، مثلا تو ازدواج، توی قوانینی که علیه زنان هست، اینها یعنی از زاویه های مختلف به عنوان زن داریم این تبعیضا رو میبینیم. وقتی که قوانین جمهوری اسلامی حق طلاق به زن نمیده، حق حضانت بچهش رو بهش نمیده، در ارث و دیه و اینها همه نصفه. یعنی ممکنه مسلما در ایران خانواده هایی هستن که روشن هستن، باز هستن، حالا میتونن مذهبی باشن، میتونن سکولار یا مثلا اصلا دیندار حتی نباشن، ولی خب به هر حال ما توی قانونی به اصطلاح داریم نگاه میکنیم که از هر طرف بریم میخوریم به یه دیوارهایی که اینا دیگه در اختیار ما نیست. اینها همون تناقضا اینجا خودشو نشون میده. ببینید من شخصا هیچ وقت خودم رو مطابق جامعه وفق ندادم که چون جامعه اینو از من میخواد من حتما بعد اون کارو بکنم. من یادم یه دختر 21 ساله بودم، 20 ساله بودم، جوان بودم و قرار بود برای من خواستگار بیاد. انتخاب من نبود، فقط تصمیم گرفته شده بود که چون این خانواده آشنا هستن بیان و دیدنی داشته باشن. حالا میخواستن بپسندن نپسندن، من نمیدونم واقعا قصدشون چی بود. کاملا سنتی. اون بعد از ظهر اون شب من کوله پشتیمو بستم و رفتم یه شهر دیگه مسافرت. با پدرم خدافزی کردم. دقیقا کاملا در جریان بود که چه اتفاقی داره میفته. شب قرار مهمون بیاد توی این خونه و اون مهمون قرار بود خواستگار باشه. گاهی وقتا من فکر میکنم یک زن یا یک انسان باید نشون بده به جامعه چیزی که ما الان داریم میبینیم، چیزی که 18 و 19 دی دیدیم. وقتی که تمام مردم با هم دیگه دست به دست هم دادن و ایستادن، مهم. دیگه سرخم نکردن در مقابل ظلم.
اونجایی که تصمیم گرفتن بهشون نشون بدن ما سانسور شدنی نیستیم، کسی نمیتونه منو سانسور کنه. و اون روز تو اون سن من اون خونه رو ترک کردم. نه به خاطر بی احترامی، به خاطر اینکه من اونجا قرار بود تصمیم بگیرم و تصمیمم این بود که نمیخوام بشینم و چیزی رو ببینم که نمیخوام ببینم. نوعی طغیان و راستگویی، یعنی همونطور که واسلاو هاول میگه دشمن رژیم های توتالیتر آگاهی. حقیقت راستگوییه. بله. هر جایی که آدم راست میگه، حقیقت رو میگه، اینها به این نتیجه میرسن که تو داری سانسور رو دور میزنی و بر همین از هنر میترسن، چون میگن ممکنه مثلا تو ادبیات، تو هنر، توی یه سری کارهای فکری شما ممکنه اون کلمه رو به کار نبری، اون تصویر، اون فضای فکری رو استفاده نکنی، ولی به یه زبان دیگه بیای اونو مطرح بکنی. و همینه که ما میبینیم این همه قیچی روی اثر هنری وجود داره. کجای دنیا یه داستان رو، حتی توی افغانستان الان یکی از دوستان برای من رمانش رو فرستاده که من بخونم و اینها، دارم نگاه میکنم که انقدری که این کلمات آزادانه ای که استفاده شده اون صحنه هایی که آزادانه استفاده کرده تو افغانستان در حکومت طالبان، ما این آزادی رو نداشتیم. و آزادی هر جایی که رژیم های توتالیتر خودکامه میخوان با ترس، یعنی سانسور یه جوری ترسوندن دیگه، که ما ترسوندن، تازه فشار. خودسانسوری هم میکنیم. ما برای اینکه بقا داشته باشیم خودسانسوری میکنیم. یعنی این و رژیم توتالیتر میخواد که همه خودشون رو قایم بکنن، این زندگی دوگانه رو داشته باشن. تو خونت این کارو بکن، در ببند. یا مثلا یه عقیده ای داری، مهم نیست، جلوی من اونو مطرح نکن. ولی حالا توی کار چطور؟ توی کار مثلا توی کارهایی که انجام دادی، یعنی این سانسور رو چجوری تجربه کردی اصل جان؟ یه کار، سانسور. ببینید، من خیلی با قانون هایی که باش موافق نبودم جلو نمیرفتم. سعی میکردم محتاط باشم، محتاط بودن رو رعایت میکردم چون حوصله دردسر نداشتم. ولی کسی نمیتونست به من بگه چیکار بکن چیکار نکن. من همینجا توی آمریکا بارها با آدمهایی برخورد کردم که به من گفتن که اگه این حرف رو بزنی این موقعیت رو نخواهی داشت. و من خیلی محکم ایستادم و گفتم من ترجیح میدم اون موقعیت رو نداشته باشم و اینجا رو ترک کنم تا اینکه اون موقعیت رو داشته باشم ولی دروغ بگم. و این یعنی کارم کردم و یعنی در خیلی. محیط آمریکایی، ببخشید، یعنی در محیط آمریکایی بود یا مثلا نه، ایرانی محیط های بود؟ آمریکایی. ایرانی اصلا ایرانی در کار نبود. محیط های آمریکایی، آدم های خارجی و کاملا ناآشنا، کسی که اصلا منو نمیشناخته. یعنی که ایدئولوژی منو دوست نداشتن و میخواستن منو ساکت کنن، در موردش حرف نزن، سانسور کن خودتو تا بهت این موقعیت رو بدیم. و من خیلی راحت متاسفم، اونی که ترک میکنه اینجا رو منم، نه شما. نه اینکه شما به من بگی برو یا من بمونم. چون من طرز فکر خودم رو هیچ وقت نمیتونم به خاطر اینکه شما منو نمیپسندی پنهان کنم. شما یا باید با ایدئولوژی و ایده‌ای که خودت داری منو بپذیری و بتونی درک کنی که طرز فکر متفاوتی هم وجود داره که با هنجارها و نرم جامعه هیچ آسیبی نمیرسونه. منی که دارم توی مملکت آزاد، رسانه کاملا آزاده و شما میتونی حرفتو بزنی، آگاهانه ناآگاهانه به هر شکلی، فقط خودت باشی، چرا باید به خاطر طرز فکر سازماندهی شده سازمان شما باید خودمو پنهان کنم زیر حرفای دروغ؟ نمی کنم این کارو. و اون اتفاقی که توی دی ماه افتاد، اون علیه سانسور بود. یعنی مردمی که توی خیابون اومدن همیشه فکر میکردن یه روزی ما میریم همه تو خیابون، و این اتفاق افتاد. افتاد.
باز هم میفته. هنوز تمام نشده، ولی خب به زودی این اتفاق میفته. و چیز ببینید، من یه خبر خوندم که میگه وزیر امور خارجه نروژ تمام اون اطلاعاتی که داره به مردم کشورش به زبان خودش میده کاملا مغایر با اتفاقاتی که توی ایران افتاد، کاملا مغایر با اتفاقی که ایرانی های خارج از ایران رقم زدن. توی خیابون همچنان هستن، نیویورک هستن، آلمان هستن، تو کل شهرهایی که اسمش حالا نمیخوام ببرم، هیر در، اینجا اونجا، همه جا هستن، هنوز ایستادن. لس بله. آنجلس هستن، واشنگتن هستن، هر روز به نحوی دارن صدای خودشون رو به دنیا میرسونن. ولی این دنیا، این کشورهای مدرن، یکیش مثل همین نروژ، داره میگه که ایرانیا میگن ما خوشحالیم که کشورمون بمباران بشه، ولی نمیگن که دلیل این خوشحالی چیه. من خودم به شخصه به عنوان یک نفر وظیفه خودم میدونم، دایره‌ای که خودم دارم باهاشون صحبت کنم و براشون توضیح بدم که چه اتفاقی افتاده، چه اتفاقی داره میفته و چرا ما میخوایم که این اتفاق بیفته، چرا ایرانی ها از این بمباران خوشحالن، نه اینکه بمب داره به کشورشون میخوره. به خاطر اینکه یک دولت خودش مردم اون کشور قتل عام میکنه. از این مسئله حرف نمیزنن، نمیگن که چرا باید سکوت رسانه باشه، چرا تاریکی دیجیتال هست و چرا ایرانی ها بیشتر از 70 روز دسترسی به اینترنت ندارن. به هیچ کدوم از این مسائل اشاره نمیکنن. فقط به فکر جیب خودشونن، به فکر ارزون شدن نفتشون هستن، گسولینشون رو میخوان کمتر پول بدن و دروغایی که به مردم خودشون میگن. و اونا هم دارن سانسور میکنن، اونا دارن صدای یه ملت رو سانسور میکنن، صدای تقریبا 90 میلیون ایرانی رو دارن سانسور میکنن. و خیلی جالبه، ما بعد از تجربه سانسور عظیمی که در جمهوری اسلامی داشتیم، این خیلی واقعا دردناکه، این میزان سانسوری که تو جهان داره اتفاق میفته در مورد ایرانی ها. یعنی تو خیلی از کشورها همه این کشته شده ها رو سانسور کردن، اتفاقات رو سانسور کردن. مگه آمار دادن که چقدر کشته ما دادیم توی همین دیما، توی 2 3 روز دیما، یا حتی میگم من مثلا از همون هفته اول دی تا همون 17ام 18ام 19ام 20ام توی این دایره، مگه واقعا شوخیه که این همه آدم کشته بشن، این همه آدم بیان توی به اصطلاح خانواده ها بیان تو خیابون دنبال پیکر عزیزشون بگردن، برن خاک بکنن، برقصن روی سر مزار فرزندشون، پدرشون، مادرشون، و بعد میبینی جهان در سکوته. و ما از کشوری اومدیم که این سانسور رو تجربه کردیم، حالا این سانسور بزرگتر رو داریم میبینیم غرب و جهان، همون جهان آزادی که علیه سانسور داره ادعا میکنه، داره اینو سانسور میکنه. تمام این کار رو آگاهانه انجام میدن. تمام این اتفاق آگاهانه اتفاق میفته. مگه میشه با چشم دید قتل عام یه ملت رو و انکار کرد؟ تمامشون حقیقت رو میدونن، ولی من شخصا نمیدونم دلیل این همه دروغ پراکنی چیه. وقتی که وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی میاد و میگه که من صدای مردم ایران هستم، شما با اجازه کی صدای مردم ایران هستی وقتی صدای 90 میلیون ایرانی قطع کردی؟ سیم کارت سفید به کسایی که مثل خودت هستن، دروغ میگن، شخصیت ندارن، شرف ندارن و وجدانی هم ندارن، وجدان بیداری هم ندارن. شما چجوری تونستی چرا صدای ایرانی رو قطع کردی؟ بذارین خودشون برای خودشون حرف بزنن. اگه شما راست میگی، اگه کشته‌ای وجود نداره، اگه قتل عامی نشده، اگه شما حقیقت رو میگی و داری در راستای حقیقت قدم برمیداری، چرا اینترنت باید قطع باشه؟ اینترنت الان یک ابزاریه برای بیان،
به خاطر اینکه شنیدن صدای مردم ایران از داخل ایران بدون سانسور پایان جمهوری اسلامیه. چون دشمنان اصلی در داخل ایران هستن. دشمنان جمهوری اسلامی مردم ایرانن. آمریکا و اسرائیل نیستن. مردمی هن که اومدن توی خیابون به رگبار بستنشون و اینها صدا دارن. تلخترین قسمت این مسئله اینه که بهتون گفتم تمام سیاستمدارای دنیا و حتی مبلغین دینی، کسی که داره دین دیگه ای رو ترویج میکنه، دست تو دست جنایتکارای جمهوری اسلامی میده، آشکارا. این خودش یه نوع سنسورشیپه، این خودش یه سانسور بزرگه که توی تاریخ اتفاق افتاده. اولین بار نیست که ما این مسئله رو میبینیم، وقتی که پاپ با هیتلر دست داده و الان با جمهوری اسلامی. و تمام این سازمان های حقوق بشری، سازمان هایی که به نفع زنان، به نفع مردم، به نفع کودکان، یونیسف مگه هیچ واکنشی داشت؟ سازمان ملل هیچ واکنشی دادن جز اینکه حمایت کردن از جمهوری اسلامی؟ در ماور واقعا نمیدونم صحبت کردن من، شما، امثال ما تا کی باید ادامه داشته باشه که این دنیای خاموش بیدار بشه و حقیقت رو به چشمش ببینه. اون چیزی که داره اتفاق میفته، اصل جان، من فکر میکنم اصلا دنیا خاموش نیست. همه در حال تماشای جنایت ها هستن، با سکوت دارن این رو نگاه میکنن، آگاه هستن دیگه. مگه ممکنه؟ یعنی فقط باید رسانه ها نشون بدن، این همه فیلم، این همه صدا، این همه ویدیو در میاد توی مثلا این سوشال مدیا، همه اینا رو ببینن و توی به قول یکی از دوستان توی نروژ بگن یه عده ایرانی هستن یه خورده سر و صدا میکنن و اینا مثلا آیا اینا سر و صدا میکنن؟ این همه شما دیدین دیگه توی مثلا اون 14 فوریه چقدر جمعیت اومد توی آمریکای شمالی، کانادا، آمریکا، از این طرف اروپا، توی ژاپن، توی کشورهای مختلف همه اومدن بیرون به حمایت از کسانی که توی دیما اومدن بیرون و همه اینها رو آدم ها نادیده بگیرن. و این خیلی به نظر من نکته مهمیه که برای کسانی که خارج از کشور هستن این نکته به نظرم مهمه که بیان در موردش صحبت بکنن. ما در جمهوری اسلامی حالا هر سالی که در اومدیم، منی که 3 سال در اومدم، کسانی دیگه که بیشتر سالهای بیشتری هست که در اومدن از ایران، تجربه کردن سانسور رو در داخل، که چطور تبعیض، چطور محرومیت، چطور آزار دیدن از این سانسور. ولی وقتی خارج از کشور میان، همین سانسور توی رسانه ها، توی به اصطلاح مثلا دانشگاه، توی یه سری فعالیت ها اگه وجود داره برای خود اون کشورها، ولی بازم در مورد ایران سانسور میشه. ایرانی، هنوز ایرانی محرومتر از مثلا کشورهای دیگه است. مثلا یک افغانی، ایرانی محرومتر از یک افغانیه برای غربی ها. از دید غربی ها بیشتر محرومیت شامل حالش میشه. اون به اصطلاح فلسطینی یا اون کسی که از غزه اومده، اونا مهم هستن، یعنی ایرانی رو بهش اهمیت نمیدن. اینو ما داریم در شکل‌های مختلف میبینیم. و حالا ببینید اینی که به ایرانی اهمیت نمیدن و دوست ندارن در مورد این مسئله چیزی بشنون و ایرانیا تصمیمشون رو گرفتن، در واقع اصلا اهمیت نمیدن که حالا دنیا بشنوه نشنوه. من ایرانی، شما ایرانی و خیلی از ما که من که خب به هر حال پیش کسایی که دارن تلاش میکنن و صبح تا شب دارن فقط فریاد میزنن به هر زبانی که ممکن باشه که صداشون رو به گوش دنیا برسونن. این ایرانی تصمیمش رو گرفته حتی اگه دنیا خاموش باشه و وقتی که فهمی هم وجود نداشته باشه، شفافترین توضیح هم مبهمه، یعنی اینکه هیچ کاری نمیشه در برابرش کرد. تصمیم گرفتن که اینطوری رفتار کنن و دلایلش هم آشکاره. دلیل مشخصش جمهوری اسلامیه و پولایی که خرج اینا میکنه، پول ایرانی که به پای مسائل خرج میشه که
اصلا به نفع مردم ایران نیست متاسفانه. نکته پایانی داری که بگی؟ در فرصتمون کمه، حالا میتونیم بعدا هم با صحبت بکنیم، ولی یه جمله پایانی. بله، اینکه سانسور خیانت به نسل آینده. تصمیم بگیریم که به بچه هامون، به نسل آینده ایران خیانت نکنیم. این مردم با تمام وجود و شجاعتشون ایستادن. وظیفه ماه که کنارشون بیستیم و ازشون دفاع کنیم. خیلی ممنونم ازت اصل شفیعی عزیز. ما امروز در مورد سانسور صحبت کردیم و امیدوارم باز فرصتی داشته باشی بعدا بیایم باز در مورد سانسور، در مورد کارهای خودمون، جزئیاتی که تصمیم های به اصطلاح سختی رو بر ما حاکم کرد. به هر حال ما خیلی جاها خیلی از منافعمون رو به خاطر سانسور از دست میدیم، خیلی جاها آسیب میبینیم و اون چیزی که داریم در مورد دیگران حتی میبینیم. حالا امیدوارم در فرصتهای دیگه بتونیم صحبت بکنیم. از اینکه این کانال یوتیوبی رو دنبال میکنید از شما سپاسگزارم و امیدوارم شما هم در اون تجربیاتی که داشتید از سانسور حرف بزنید.